سلام، وقتتون بخیر. من سیما فاطمی پور هستم و میخوایم امروز درس 37 از کتاب آکسفورد ورد اسکیلز سطح اینترمدییت ادیشن دوم رو با هم کار بکنیم. درس امروزمون ترکیب اسم‌ها به اضافه حروف اضافه هست. درس بسیار مهم و پرکاربردیه، هم توی اسپیکینگ هم توی رایتینگ. لطفاً تا آخر ویدیو با من همراه باشید. خب، درس قبلی ما ترکیب فعل‌ها با حروف اضافه بود و الان ترکیب اسم‌ها با حروف اضافه رو می‌خوایم کار بکنیم. بخش اول یه سری سوال داده که توی اونها این ترکیبات رو به کار برده و می‌بینید که با حروف بولد یعنی حروف پررنگ‌تر نشون داده شده که این قسمت رو اول می‌خونیم. من می‌خونم، شما با تلفظاش آشنا میشید و خوب با دقت گوش می‌کنید. دور دوم بعد از من اون عبارت‌ها رو تکرار می‌کنید و بعد در مورد معنی‌هاشون با هم صحبت می‌کنیم و گلاسری رو می‌خونیم. نکات خاصی که اضافه شده رو یاد میگیریم و بعدش میریم سراغ تمرینات. خب شروع میکنیم. لطفاً با دقت گوش بکنید. اون عبارت‌های مورد نظر رو که بولد شده من هایلایت میکنم که بتونید بهتر ببینیدشون. What do you think? Is there an alternative to prison for serious crime or less serious crime? Should young people have experience of working when they are still at school? What do you think about the rise in the number of women in politics? What are the advantages of living in a big city? Do you think young people should have more respect for older people? Is there a need for more and better roads in your country? What is the connection between drugs and crime? What is the main cause of poverty in our society? Do you have any doubts about the safety of the food we produce? خب حالا نوبت شماست که عبارت‌های هایلایت شده رو بعد از من با صدای بلند تکرار کنید. Alternative to, experience of, rise in, advantage of, respect for, need for, connection between, cause of, doubts about. خب بریم معنیاشون رو یاد بگیریم. عبارت‌های خیلی پرکاربردی هستن. وقتی که این ترکیبات رو میخواید یاد بگیرید، برای اینکه یادتون نره بهتره که به جای اینکه با خودتون بگین خب آلترناتیو به این معنی بود، با چه حرف اضافه‌ای میومد، این دو کلمه رو انگار که چسبیده به هم به عنوان یک کلمه در نظر میگیرید. اینطوری یاد بگیرید. Alternative to همیشه با هم دیگه کنار هم تکرارشون بکنید، کنار هم استفادهشون بکنید. هیچ وقت هم جدا نشن. خب یعنی چی alternative to? Is there an alternative to prison for serious crime or less serious crime? Alternative به معنی جایگزین هست. جایگزینی برای. ببینید توی فارسی با انگلیسی اینا فرق میکنن. ما میگیم جایگزین برای، توی انگلیسی میگن جایگزین به. اگه بخوایم حالا خیلی راف معنیش بکنیم. Is there an alternative to؟ پس نباید بگیم alternative for. هرچند اگر استفاده بکنید معنی رو متوجه میشن شنونده شما، ولی اون چیزی که نیتیو ها استفاده میکنن اون کالوکیشن اینه. به معنی جایگزین هست. میگه آیا جایگزینی وجود داره؟ جایگزینی برای چی؟ برای serious crime به جای prison، یعنی کسی که serious crime یا less serious crime مرتکب میشه به جای زندان جایگزینی داره، جای دیگه بفرستیمش، مثلا کار دیگه بکنیم، که این سوالا رو بعداً توی تمرین 4 میریم با هم جواب میدیم. خب پس جایگزینی برای یک چیزی alternative to. سوال دوم should young people have experience of working when they are still at school؟ آیا جوانها، بچه‌ها باید تجربه کار کردن؟ اون ا کسره‌ای که ما توی فارسی داریم همین ای آوی هست که اینجا می‌بینید. experience of something یا experience of doing something. اگه فعل بیاد باید ing بیاد. when they are still at school. پس تجربه کاری یا تجربه چیزی رو داشتن. سوال بعد What do you think about the rise in the number of women in politics? Rise in something یا rise in the number of something یعنی افزایش در تعداده. متضادش رو هم همینجا یاد بگیریم که fall هست. جلوتر هم باز در موردش صحبت میکنیم. fall in something کاهش در یه چیزی. دقت کنید که اینجا rise و fall فعل نیستن، اسم هستن. There is some rise. مثلا بچه‌ای که آیلتس آکادمیک امتحان میدن تسک 1 رایتینگشون از این عبارت ها زیاد استفاده میکنن. مثلا میگن There was a significant rise in the number of immigrants. یعنی یک افزایش چشمگیر در تعداد مهاجرین. یا کاهش مثلا جزئی در تعداد دانش آموزان. There was a slight fall in the number of students. پس این اسم و فعل rise و fall به این شکل استفاده میشه. Rise in something, fall in something.
عبارت بعدی advantage هست به معنی مزیت. What are the advantages of living in a big city؟ مزیت‌های زندگی کردن. دوباره ببینید بعد از حروف اضافه توی انگلیسی حتما شما باید یا اسم یا ترکیب یا فعل ing دار داشته باشید که اینجا advantage of به خاطر اون of شما فعل بعد رو باید حتما ing بدید. مزایای زندگی کردن در شهر بزرگ چیا هستن؟ عبارت بعد، سوال بعد. Do you think young people should have more respect for older people؟ فکر میکنید که جوان‌ترا باید احترام بیشتری قائل باشن برای افراد مسن‌تر؟ Should have more respect for. بعدی. Is there a need for more and better roads in your country؟ There is a need for یعنی نیازی وجود داره برای. There is some need for something یعنی نیاز برای یه چیزی یا نیاز به چیزی. باز این دقت کنید که اینجا need اسمه. عبارت بعد. What is the connection between drugs and crime؟ Connection between something and something یعنی ارتباط بین حالا پدیده یک و پدیده دو. مثلا اینجا drugs and crime. مثلا drugs and poverty. What is the connection between A and B؟ ارتباط بین این دوتا چیا هستن؟ دقت کنید که هر وقت between میاد عبارت دوم باید با and بچسبه بهش. Between something and something. سوال بعد. What is the main cause of poverty in our society؟ The main cause of something دلیل اصلی یه چیزی. The main cause of something. cause ما هم به عنوان فعل داریم هم به عنوان اسم. اینجا اسمه. The main cause of something. خیلی عبارت‌های پرکاربردی هستن بچه‌هایی که میخوان یه مقدار عبارت‌های رسمی‌تر، موقعیت‌های یه مقدار educated تر استفاده بکنن، توی آزمون‌هایی میخوان اینها رو استفاده کنن، رایتینگ دارن، قطعاً با این عبارت‌ها سر کار خواهند داشت. و سوال آخر. Do you have any doubts about the safety of the food we produce؟ شکی درباره یه چیزی. Have doubts about something. حالا اینجا چون سوالی شده any اومده. Do you have any doubts؟ شما اصلا شکی دارید درباره، پس doubts about something. شکی درباره safety یعنی ایمن بودن غذاهایی که ما تولید میکنیم. خب همونطور که گفتم به این سوالات جواب میدیم جلوتر. بریم گلاسری رو ببینیم. عبارت اول alternative که با حرف اضافه to somebody or something. یعنی چی to somebody؟ یعنی جایگزینی برای یه نفری. مثلا یه کارمندی میخواد بره از یه شرکتی، یه نفر دیگه جاش میاد. پس اون آدم جدیده is an alternative to آدم قدیمیه. Okay? A thing that you can choose instead of another thing. میتونید انتخابش کنید به جای یه نفر دیگه یا یه چیز دیگه. Experience of something. تجربه یه چیزی رو داشتن که بعدش گفتیم حتما یا اسم یا فعل ing دار. Knowing about something because you have seen it or done it. انجامش دادید یا دیدیدش. Rise in something when the amount of or the level of something goes up. به این وضعیت میگیم rise یعنی مقدار یه چیزی میره بالا که متضادش هم fall in something. عبارت بعدی advantage به معنی مزیت. Advantage of something that helps you or is useful. یه چیزی که به ما کمک میکنه یا مفیده، به دردمون میخوره، میشه نکته مثبت یک موضوع. مثلا what are the advantages of studying another language؟ What are the advantages of living in a big city؟ حالا متضادش هم DIS که اولش اضافه بشه اونو منفی میکنه، برعکس میکنه. Disadvantages of something. مثلا what are the disadvantages of immigration؟ خب عبارت بعد respect هست به معنی احترام که باز هم حالت اسمی داره هم فعلی. اینجا respect for something. اگر دیدید respect بعدش فرمده بدونید که اسمه، چون respect حالت فعلش حرف اضافه نداره. مثلا we respect him نمیگیم we respect for him یا we respect to him. We respect him. اما we show some respect for somebody یعنی احترام قائل شدن برای کسی. حالا تعریفش چیه؟ The feeling you have when you have a high opinion of somebody. خود این have a high opinion یک اصطلاح یا یک ایدیم جالب هست. Have a high opinion of someone یعنی به کسی احترام گذاشتن، کسی رو در جایگاه بالا دیدن. پس به این حس میگن احترام. Respect for somebody. Need. باز دوباره دقت کنید که این اسم need for something نیاز به چیزی. A situation in which you must do something or have something. لازمه که ما یک کاری رو انجام بدیم یا یک چیزی رو داشته باشیم. Connection between A and B. The way that one thing is joined or related to another. رابطه‌ای که یا نحوه ارتباطی که دو تا چیز به هم دیگه دارن. به این میگن connection. عبارت بعد cause of something. A thing or person that makes something happen. چیزی که باعث میشه یه اتفاقی بیفته یعنی دلیلش، عاملش.
the cause of مثلا poverty, the cause of the accident. poverty به معنی فقر هست. the state of being poor. پس poor صفت این کلمه هست و poverty اسمه. a lot of people are living in poverty. در فقر. living in poverty. و عبارت آخر doubt about something. a feeling of being uncertain about something or not believing in something. احساس نامطمئن بودن درباره یه چیزی، یعنی شک، عدم اعتماد یا اطمینان. خب نکته خیلی خیلی مهمی که توی اسپاتلایت اومده که بهش اشاره کردیم، یه قانون بسیار مهمه توی انگلیسی و اون قانونه که وقتی حرف اضافه‌ای داریم بعد از اون حرف اضافه حتما باید یا اسم داشته باشید یا فعل آینجی دار. پس اگه فعل هست فعل نباید بهش تو بدید، اینفینیتیو نیست، یا حتی ساده هم نباید بیاد، حتما باید بهش ing بدید. If a preposition is followed directly by a verb, it will be an ing form, not an infinitive. مثالش What is the advantage of staying here? Advantage of به خاطر of فعل stay رو بهش ing دادیم. I don't have any experience of living in another country. Experience of doing something. خب بریم سراغ کلماتی که باید شما استرسش رو نشون بدید و زیرش خط بکشید که من هایلایت میکنم. این 6 تا کلمه رو استرسش رو با هم تمرین میکنیم. مثالی که خودش جواب داده respect. respect. ببینید صدا از پایین شروع میشه میره بالا. respect. اگه برعکس بگید میشه respect که خیلی عجیبه و خیلی غیر عادیه. به گوش شما شاید غیر عادی نیاد ولی به گوش یک نیتیو بسیار عجیب به نظر میرسه. پس خیلی مهمه که استرس کلمات رو درست یاد بگیریم. پس respect سیلاب دوم. کلمه اول alternative. من یه مقدار اغراق شده میگم که خوب بتونید تشخیصش بدید. alternative. پس سیلاب دوم رو باید استرس بدید بهش. کلمه دوم advantage. کلمه سوم experience. کلمه چهارم connection. کلمه بعد poverty. از بالا شروع میشه poverty. و کلمه آخر disadvantage. خب حتما اینها رو باید دقیق یاد بگیرید. برای اینکه یه بار دیگه تمرینش بکنیم لطفاً بعد از من تکرارش بکنید با صدای بلند. respect, alternative, advantage, experience, connection, poverty, disadvantage. خب بریم سراغ تمرین دوم که باید حروف اضافه مناسب رو توی جای خالی بنویسید. خب مثال رو ببینید. Do you have experience of working abroad? تجربه کار کردن خارج از کشور داری؟ پس have experience of something. جمله اول There is a need for much better medical services. There is a need for نیاز به چیزی. A need for. Number 2, I think the weather is the main advantage. مزیت زندگی کردن اینجا advantage of living here. 3. Do people have respect? Respect با حرف اضافه for می اومد. Respect for somebody. Respect for police officers. میگه مردم اینجا احترام قائل میشن. احترام میذارن به پلیس آفیسر تو کشور شما. Number 4. What is the main cause of plane crashes? The main cause of something. یعنی دلیل اصلی سقوط هواپیما. Number 5. There is obviously a connection. ارتباط بین دوتا چیز. Between. حالا گفتیم دوتا پدیده که پشت سرش میاد. بین اونها هم and باید قرار بگیره. There is a connection between this and that. Number 6. I don't have any doubts about the politician I voted for this year. میگه هیچ شکی درباره اون سیاستمداری که امسال بهش رأی دادم ندارم. Have doubts about something or somebody. Number 7. Better public transport is the only alternative.
جایگزین برای یه چیزی. گفتیم توی فارسی ما میگیم برای، ولی توی انگلیسی میگیم تو. جایگزین ماشین ها در خیابون ها و جاده ها. پس alternative to something. And number 8, there has been a fall in the birth rate. توی نرخ تولد، یعنی میزان تولد، کاهشی وجود داشته است. There has been a fall in something. این بسیار ساختار پرکاربرد و رایجی هست. خب بریم سراغ تمرین سوم. اینجا باید شما اون اسم و حرف اضافه هر دو رو بذارید توی جای خالی. تو تمرین قبل فقط حرف اضافه بود، اینجا اسم هم باید خودتون تشخیص بدید. مثال: Why is there a need for more houses? There is a need for، یعنی نیازی هست برای خونه های بیشتر، یعنی نیاز هست خونه های بیشتری ساخته بشه. There is a need for. خب جمله اول there has been a global temperatures in the last 10 years. خب توی 10 سال گذشته دمای کره زمین رفته بالاتر. پس ما از افزایش و اینجور چیزا باید صحبت بکنیم. عبارتی داشتیم rise، حرف اضافه on. There has been a rise in global temperatures که گفتیم میتونید صفت هم قبلش بذارید. مثلا there has been a significant rise. There has been a remarkable rise. اگر جزئی باشه بگیم there has been a slight rise. این صفت ها رو با این rise و fall خیلی میتونیم خوب ترکیب کنیم. Slight rise in something. مثلا برای برعکسش dramatic rise in something. و برای fall هم همینطور. مثلا significant fall in something. Okay? یا remarkable fall in something. اینا بسیار ترکیبات به درد بخوری هستن. خب جمله دوم. I think noise is the main living in the city center. توی مرکز شهر اگه زندگی کنید سر و صدا یکی از بزرگترین یا اصلی ترین معایبش هست. پس ما از معایب و اینجور چیزا باید صحبت کنیم. کلمه ادوانتج مثبت بود، دیس ادوانتج منفی. چون گفته the main disadvantage، چون مفرد هست دیگه اس لازم نیست. اگر بگه one of the main، اونجا باید حتما شما ادوانتج و دیس ادوانتج رو واسه جمع بدید. اینجا گفته the main یعنی اصلی ترینه، مشخصه دیگه، یه دونه است. The main disadvantage of living in the city center. Number 3, some experts have serious the safety of nuclear power. یعنی تردید دارن درباره ایمن بودن nuclear power. Have serious doubt about something. Serious doubt about something. تردید جدی. Number 4, a lot of people don't like politicians and don't have، خب هیچ احترامی برای اونها قائل نیستند. respect با حرف اضافه for. don't have respect for them یعنی نه دوستشون دارن نه بهشون احترام میذارن. Number 5, I have worked with adults but I don't have any، خب در مورد تجربه کاریش داره صحبت میکنه. I don't have any experience of working with children. Number 6, what do you think is the main، دلیل اصلی کانسر فکر میکنید چی باشه؟ The main cause of cancer. The main cause of something. Number 7, is there a cheap petrol cars؟ آیا جایگزین ارزونی برای ماشین های بنزینی وجود داره؟ cheap alternative. خب همون عبارتی که گفتیم توی فارسی ما برای استفاده میکنیم، ولی توی انگلیسی to باید بذارید. alternative to petrol cars. And number 8, I think there is a strong poverty and crime. بین دو تا پدیده یک کانکشنی وجود داره. strong connection between poverty and crime. خب توی تمرین 4 از ما خواسته که به این سوالاتی که توی تمرین اول دیدیمشون جواب بدیم و جوابهای رو هم خودش آخر کتاب پیشنهاد داده که ما در موردشون می‌خوایم صحبت بکنیم. یکی دو تا جمله‌اش نیاز به توضیح داره، برای همین من اینجا فایلش رو گذاشتم که با هم دیگه ببینیمشون و این عبارت‌ها رو با هم دیگه تمرین بکنیم. سوال اولمون این بود: Is there an alternative to prison for serious crime or less serious crime؟ جایگزینی برای جرم‌های جدی یا کمتر جدی به جای زندان آیا وجود داره؟ جواب پیشنهادی کتاب اینه. اینو میخونیم، یه نکتهش رو توضیح میدم و یه جواب خودمون اضافه میکنیم. I like the idea of people who commit minor crimes being asked to do work for the community as an alternative to prison.
یعنی چی؟ ببینید میگه این ایده رو من دوست دارم. I like the idea of کدوم ایده رو من دوست دارم؟ People who commit minor crimes آدمایی که جرم‌های جزئی تری رو مرتکب میشن being asked ازشون خواسته بشه که یه کاری رو انجام بدن. چیکار کنن؟ To do work for the community یه کاری برای جامعه انجام بدن. As an alternative to prison به عنوان جایگزینی برای زندان. خب اون نکته که خواستم توضیح بدم که احتمالاً ممکنه اولش خوب تشخیصش ندید اینه I like the idea of یه کسی یا یه چیزی بعدش فعل ing دار. اینو دقت بکنید. I like the idea of مثلا یه کسی doing something یعنی این ایده این مفهوم که اون کس اون کار رو انجام بده. حالا چرا اینجا ing گرفته؟ فقط یه مختصر بگم که به خاطر این آویه که اینجا اومده. خب خیلی وارد جزئیات و گرامرش نمیخوایم بشیم چون مفهوم این سوال الان مد نظر ما هست. خب alternative to رو داشتیم تمرین میکردیم. خب مثلا شما میتونید یه جوابی خودتون بدید. مثلا بگید که اول منفی جواب بدیم. No, there is no alternative to prison for crime. Both serious and less serious crime. یا اینکه مثلا بگیم که آره به نظر من فقط کسایی که serious crime مرتکب میشن باید برن prison. I think only people who commit فعل commit معنی مرتکب شدن. Only people who commit serious crime should go to prison. خب آدمایی که less serious crime مرتکب میشن رو چی کارشون کنیم؟ I think people who commit less serious crime should be punished in a different way. باید یه جور دیگه تنبیهشون بکنیم. حالا میتونید پیشنهاد بدیم. مثلا ازشون جریمه بگیریم. Should be fined. Fine به معنی جریمه کردن در حالت فعلی که فعل با قاعده هم هست تو این حالت. این به معنی جریمه کردنه. Or they should be punished in a different way. ایدیشو دیگه نمیذارم. یه جوری دیگه باید تنبیه بشن. خب سوال دوم. Should young people have experience of working when they are still at school? آیا بچه‌ها جوونا وقتی هنوز تو مدرسه هستن باید تجربه کار داشته باشن؟ یک نمونه از جواب اینجا میبینیم. I think teenagers need to have some limited experience of working. ببینید این need to اینجا فعله به خاطر همین با تو و بعدش حرف فعل دوم اومده. اون نیدی که توی درس داشتیم there is a need for اون حالت اسمیش بود. I think teenagers need to have some limited experience of working. باید تجربه محدودی از کار کردن رو داشته باشن. Experience of working. It's good for them to see life in the adult world. خوبه که زندگی دنیای آدم بزرگا رو ببینن. It's good for them. حالا شما یه جور دیگه میخواید جواب بدین که نه به نظر من بچه‌ها نباید درس کار بکنن و فقط باید روی درسشون تمرکز بکنن. I think it's not a good idea for young people to work. It's not. خیلی مدل‌های مختلف میتونیم جواب بدیم. It's not a good idea for somebody to do something. It's not a good idea for young people to work. I think young people and students should focus on their studies. Students should focus on their studies. باید روی مطالعاتشون رو درساشون تمرکز بکنن. خب سوال بعد. What do you think about the rise in the number of women in politics? نظرتون در مورد افزایش تعداد خانم‌هایی که توی سیاست هستن چیه؟ I think it's a good thing. خیلی مستقیم گفته آره به نظر من این چیز خوبیه. Women should be equal to men. To be equal to. دوباره یک کالوکیشن اینجا داریم که حرف اضافه خودش داره. صفت با حرف اضافه مربوط به خودش. Should be equal to men in the top jobs. Okay? حالا ما جواب برعکس میخوایم بدیم. It's not a good thing. I don't think it's a good idea for women to be in politics. Okay? Because I think women need to have some kinder jobs, some softer jobs like, I don't know, nursing or teaching. یا میتونیم بگم مثلا خانم‌ها برای سیاست ساخته نشدن. Women are not made for politics. Politics is a difficult job. هر جوری که دوست دارین، هر چقدر که توان زبانیتون هست، کلمه بلدید، گرامر بلدید، میتونید اینجا به کار ببرید. Number 4. What are the advantages of living in a big city? مزایای زندگی تو شهر بزرگ چیه؟ خب خدمات، امکانات، از اینا میتونیم حرف بزنیم. The advantages are the services like hospitals, schools, transport, which are generally better. که معمولاً بهتر هستن. معمولاً این خدمات تو شهرهای بزرگ بهتر هستن.
okay. حالا من میتونم از facilities صحبت بکنم. مثلا there are better facilities in large cities. There are educational facilities, medical facilities, recreational facilities یعنی امکانات تفریحی، امکانات آموزشی، امکانات پزشکی، امکانات تفریحی in large cities in general. Number 5, do you think young people should have more respect for older people? آیا باید احترام بیشتری جوان‌ها بذارن به older people? Yes, I think they should have a lot of respect for older people. خیلی باید احترام بذارن. Who have a lot to offer. یعنی چی who have a lot to offer؟ یعنی اینکه خیلی چیزا برای ارائه کردن دارن. older people رو میگه مثلا اونها میتونن کمکشون کنن، میتونن از تجربیاتشون بهشون بگن، میتونن پیشنهادات و ایده هایی بهشون بدن. پس جوان‌ها باید خیلی احترام بذارن. خب شما میتونید جواب مشابه این یا متفاوت بدین. Yes, I think young people should have more respect for older people because مثلا older people are respectable or it keeps it maintains a good relationship between them. یعنی این باعث میشه یک رابطه خوب بین اونها برقرار باشه. Maintain a good relationship between them, between the younger people and the older people. خب. Number 6, is there a need for more and better roads in your country? آیا نیازی برای جاده‌های بیشتر و بهتر توی کشور شما وجود داره؟ گفته که we need the roads to be better, not more of them. ما میخوایم که جاده‌ها بهتر باشه. نیازی به تعداد بیشتر نداریم, not more of them. شما میتونید بگید آره هم نیاز داریم که بیشتر باشه هم نیاز داریم که بهتر باشه. Yes, we need both better and more roads in my country. هم بهتر هم بیشتر. Number 7, what is the connection between drugs and crime? رابطه بین مواد مخدر و جرم و جنایت چیه؟ The connection is very strong in my country. یعنی رابطه خیلی قوی بین این دوتا وجود داره. Drug users need money for their drugs. Drug user یعنی همون ادیکت ها، کسایی که معتاد هستن. Addicts، معتاد ها need money for their drugs and they sometimes steal to get it. دزدی میکنن برای اینکه اون پول رو به دست بیارن. Organized crime is a big problem in society. این یعنی جرایم سازمان یافته. Organized crime is a big problem in society. خب مثلا میگیم که yes, in my country there is a strong connection. ببینید خود این یک کالوکیشنه. Strong connection between crime and drugs. Many addicts have to steal money to buy drugs. مجبورن که پول بدزدن برای اینکه موادشون رو تهیه بکنن. Number 8, what is the main cause of poverty in our society? دلیل اصلی فقر توی کشور شما چیه؟ The main causes of poverty in my country are 1. Inequality یعنی نابرابری and 2. A lack of education نبود تحصیلات. Okay. حالا مثلا شما میتونید به unemployment اشاره کنید. بگید که the main cause of poverty in my society is unemployment یعنی بیکاری. Number 9, do you have any doubts about the safety of the food we produce? آیا شکی دارید درباره ایمن بودن غذایی که ما تولید میکنیم؟ Yes, I'm worried that some food is not grown organically or naturally. بعضی از غذاها ارگانیک تولید نمیشن، پرورش پیدا نمیکنن. And we don't know what that will do to our health in the future. نمیدونیم که این موضوع برای سلامت ما چه اثری خواهد گذاشت، چه بلایی سر سلامت ما خواهد آورد در آینده. Okay. مثلا شما میتونید از GM foods اینجا صحبت کنید. GM foods مخفف genetically modified هست. genetically modified food که میتونید به تراریخته ترجمه شده. genetically modified foods are produced in my country which is so dangerous. یا مثلا which is a threat to our health. یک تهدید محسوب میشه برای سلامتی ما. So I'm worried about it. خب و بی نهایت جمله های دیگه‌ای که خودتون میتونید بسازید در مورد این موضوع. Okay? امیدوارم که استفاده کرده باشید. درس بسیار بسیار مهمی بود
و اگر که میخواید که این موضوع توی ذهنتون، این حروف اضافه توی ذهنتون بمونه، لازمش تکرار و جمله ساختن‌های خیلی زیاد هست. امیدوارم توی درس‌های بعدم با من همراه باشین. اگر ویدیو براتون مفید بود ممنون میشم که لایک بکنید و اگر عضو کانال نیستید سابسکرایب کنید. تا درس بعد، خدا نگهدار.